ماش چیز کو؟ حالا ما همچه باشه میشه؟ این کانون واسه دیگه چیز ماش. ما بیروش فرمون را دیدم. الو. تشکر زیاد از اهل هنر برای ترانه‌های بزرگ دلنشین. برای سهراب جان نبیف میگیم که آوازی تو را تب دل ما بادا، اندر شب و روز شاد و گویا بادا. آوازی تو گر خسته شود خسته شویم، آوازی تو چون نای شکرها بادا. با دوستان گرامی، واقعا امشب ما و شما محض به خاطر شادی شریک بودن با پروین شاه و گل مهربانان در این طرف خانه زیبا قرار داریم و از درگاه خداوند عظیم و شان بار دیگر تمنا میکنیم که این دو نوجوان همیشه عاشق همدیگر باشند و کشتی بشق وقتی این دو نوجوان به شکست به ساحل مراد برسد. و برای پروین شاه میگیم که زندگانی پدرت نیست پسر که همان ناز تو را بردارد، زندگانی پسرت خواهد بود به سر ناز جهان بگذارد. و بگذار شما دو نوجوان در شاهراه زندگی دست همدیگر رو محکم بگیرید و همین ناز و عتاب زندگی شما خوش پس سر کنید. و ما باوری داریم که شما یک عمر با همدیگر وفادار میمانید و چون امروز میخوایم که همیشه خرسند باشید، خوشبخت باشید و زندگیتون مالامال عشق باشد، محبت باشد. دور عشق در هر بحر قرار نگیرد و ریحان محبت در هر بوستان هم نروید و هر تردامن طاقت نیش عنقای محبت را نیارد. عاشقانی که از گلزار امید گل مراد چیدند و حصول و ثمره رسیدند، از نیش هزاران خار چندین هزار آزار دیدند. پس عشق و این محبت واژه‌ای است که تمام هستی انسانیت را داراست. محبت را ز ماهی باید آموخت که از آبش برون آری بمیرد. به نام مهربان بازبخشنده دلت را باز بینا مثل آینه. به گرمی هر آینه محبت هست، محبت باز می آید. مثال کودک بیباک همسایه، اگر فصل زمستان است یا گرمای تابستان، اگر ایام گلباران و هنگام خزان ریزی، بر رخسارش تبسم های ساده میزند فریاد. ای همایون بیا بازی، محبت باز می آید. محبت مثال نوجوان نوپر و بال است، مستی آرزوهای صدایش در دل شب آنسای تلفن دستی می شود روشن. سرود تازه داری که ما خوانیم، تو هم بی سر سخن در گوش یا آواز می خوانی. کی می گوید محبت نیست؟ محبت هست، محبت باز می آید. اگر گل دختر بحر عزیز خیش راز اندر نهان دارد ولی گفتن نمی تواند، محبت باز می آید. اگر سالار مرد اندران دفتر یادش و برگ گل کشیده صورت جانانه دارد، هنوز اندر سر پیرانش افسانه دارد، محبت باز می آید. اگر دست به دست می برد پیغام، اگر یاد به یاد راه می پاید، اگر دست به دست می برد پیغام، محبت باز می آید. بگذار شما در دنیای پرتغیان عشق و محبت و بیاواش انسانی اون بسر ببرید و همیشه زندگیتان مثل این شیرینی که در نزدتان هست همیشه شیرین باشد. و پروینچا در عرفیت میگن که شیرین شود عسل شود، اولش پسر شود یا دختر شود، به خودی خدا چه کرد یا دوگانیک شود، دوگانیک شود نه شیرین شود عسل شود، اولینش تیزتر شود. بیاید به خاطر داماد و عروس یک قرصک بلند میزنیم دوستان گرامی. این نمیدونم یا بیرون کمی هوا سرد یا درون کم در گرم شده، قرصک بلند زنید جاندارتر. سلامت باشه.
استاد لایق میفرماد که اصلی من شعر و غزلهای منند، نه همین شور و مغلهای منند. من اگر رندی و مستی کردم خاطر انسان پرستی کردم. در جهان با جمله برد و باختم، من جهان خیش رو هم ساختم. بهر تمیز و بد و نیکی جهان باختم، جان و دل و عمر جوان. از لب دریا نرفتم خشک لب، به ادب بودم به میزان ادب. دیده این بس گرم و سرد عاشقی، شعر